جالبه که گهر درود باید با نفت آبادان بازی کنه و وقت بازی تو کرج داره برگزار میشه. رامیندازی لسه عیرزا محمد مجید باجلان رو ارسال بلنده توپ این ضربه سر و توی دروازه گل میزنه فرید آبادی برای گهر درود. یه سانتر مجید باجلان و اشتباه سیمیچ با اون قدش اومد بیرون ولی نتونست توپو بزنه. بازم از سمت راست زوج خوبی رو تشکیل دادن محمد و باجلان ارسال توند و تیز این بار برمیگردونه سیمیچ از سمت راست. حمله بازی کنه سنت نفت که پاس توند و تیز ولی نمیتونه رو توپ اثر بذاره. مهاجم نفت آبادان زبی کورنری مال اعلام شده برای نفت. رسول نوید کیا پشت توپ ارسال بلنده توپ خالق فرد در سر اول رو میزنه بالاتر از مهربان و نظر کمکدار که گل هست. گل تساوی برای تیم صنعت نفت آبادان به دست میاد با ضربه سر رضا خالقی فر. دفاع یه لحظه توپ رو خط برگردون ولی کمک اعتقاد داشت که توپ از خط رد شده. ارسال بلند بازم حمله از بازیکنان درود. این ضربه که میگیره سیمیچ ضربه الهایی رو. یه موقعیت رسول نویدکیا حرکت کرده تکل بازیکن جهر و توپ که از بالای سر شهرام مهرمان تبدیل به یه گل کاملا اتفاقی میشه. چه شانسی آورد رسول نویدکیا و تیم نفت آبادان اینجا دفاع ما توپو دفع کنه و شهرام مهرمانی که چند به جلو اومده بود هر چی تلاش کرد به توپ نرسید. اینطوری خودش حالا جهر عقب افتاده باید جبران کنه گل خورده رو. ارسال‌های بلند بازیکن جهر پشت محوطه جریمه موقعیت هست برای تیم درود. این ضربه که زده میشه و راحت میگیره سیمیچ تو زده حمله. محمد مهدی الهایی یک دو خوب رو انجام میده روی پای چپش هم هست ضربهشو میزنه به تیر دروازه نزدیک بود. بازی 3-1 بشه برای نفت آبادان. تو برگشت داده شد سانیهای پایانی و ارسال های بلند بازیکنان گهر درود. ضربه سر اول رو یه لحظه اونجا زد بازیکن گهر اونقدر برای ارسال هم هست. سانشو بلند توپ این ضربه و گل تساوی. گل تساوی رو تدیه نایبی در ثانیه های پایانی میزنه و جهر و مهدی تارتار رو از یک شکست نجات میده. خوشحالی تماشاگران هوادار جهر در ورزشگاه کرج. این مثال بلند تیر دو دو تا گل سانت خورد سیمیچ. این دیگه آخرین ضرباتیست که به توپ زده میشه. ارسال میکنه مجید بازیکن یه موقعیت حالا ببینیم میتونه بازی رو ببره گهر یا خیر که اینطور نیست.